روایت است که روزی پیامبر اسلام با اصحاب سخن می گفت که ناگاه از دور گرد و غباری برخاسته و لحظه به لحظه نزدیک تر شد تا آنکه در برابر پیامبر قرار گرفت. از میان آن صدایی شنیده شد که می گفت السلام علیک یا رسول الله. حضرت محمد جواب سلام را داد و بعد پرسید کیستی؟ در جواب گفت یا رسول الله، من از طایفه جن هستم که قوم من مرا اذیت می‌کنند، حتی چراگاه و راه آب مرا می‌گیرند. به شما پناه آورده‌ام. از حضور شما درخواست می‌کنم شخصی را با من میان جنیان بفرستید تا بین من و آنها با انصاف حکم کند و من در حضور شما عهد می‌کنم که سفیر شما را سالم به شما بازگردانم. پس حضرت محمد فرمود تو کیستی و از کدام طایفه جنیان هستی؟ جن گفت من عرفت ابن شمراخ هستم که پیش از بعثت شما به آسمان نزدیک و استراق سمع می نمودم و اسراری که شنیده بودم به دیگر جنیان می گفتم. چون خداوند شما را به پیامبری برگزید و مبعوث فرمود، ما از رفتن به آسمان ها ممنوع شدیم و ایمان آورده رسالت شما را تصدیق کردیم. لیکن عده‌ای از قوم ما بغض و عداوت را پیش گرفته و ایمان نیاوردند. متاسفانه زیاد هم هستند که ما قدرت مقاومت با آنها را نداریم. امیدوارم شما رحم به حال ما کنید، زیرا رحمت العالمین هستید. حضرت پیامبر فرمود در آن هیئت که خلق شدی ظاهر شو تا چهره واقعیت را ببینیم. عرض کرد سمعا و طاعتا. در همین حال پرده از رخ برداشته شد و شخصی را دیدیم از میان غبار بیرون آمد، با سری کشیده و چشمی در میان سر، با حدقه های کوچک و دندان هایی چون دندان درندگان و تمام بدنش پر از مویی که بر اندام خرس است. پیامبر از جن عهد گرفت که سفیر او را سلامت بازگرداند. سپس رو به ابوبکر کرد و فرمود برخیز و با برادرت عرفت برو و قوم او را ببین و در بین آنها داوری کن. ابوبکر گفت یا رسول الله، ایشان در کجا ساکنند؟ پیامبر فرمود این جنیان در زیر زمین سکنا دارند. ابوبکر گفت من طاقت ندارم که به زیر زمین بروم و چگونه میتوانم در میان آنان حکم کنم در حالی که به زبان جنیان آشنا نیستم. پس پیامبر رو به عمر ابن خطاب کرد و امری را که ابوبکر اطاعت نکرده بود به عمر نیز فرمود. عمر برآشفت و همچون ابوبکر از دستور پیامبر شانه خالی کرد. پیامبر اسلام نظری در بین اصحاب نموده پرسید کجاست نور چشم من؟ کجاست از بین برنده غمهای من؟ کجاست داماد من؟ کجاست پدر حسن و حسین؟ کجاست ادا کننده قرضهای من؟ عجب سلمی، عجب ماهی، عجب یاقوت و مرجانی، عجب جسمی، عجب عقلی، عجب عشقی، عجب جانانی، عجب ماه بلندی تو که گردونام گردانی، همه شاهان غلامانند آقا جان تو سلطانی. حضرت علی علیه السلام جواب داد لبیک یا رسول الله، در خدمتم هرچه بفرمایید. فرمود یا علی برو با عرفت و خبر از قومش بگیر و حکم در میان او و قومش بکن. امام علی فرمودند سمعا و طاعتا یا رسول الله. پس آن جن برخاست و امام علیه السلام شمشیر خیش حمایل کرده و با عرفته به راه افتاد. سپس سلمان فارسی و جمعی از اصحاب پشت سر حضرت روانه شدند تا ببینند امام را کجا میبرد و سرنوشت چه خواهد شد. وقتی که حضرت علی میان صفا و مروه رسید، اصحاب دیدن زمین شکافت، عرفته جن فرو رفت و مولا علی نگاهی به اصحاب کرد و گفت خداوند به شما اجر دهد، برگردید. و آن حضرت نیز پشت سر عرفته در اعماق زمین ناپدید شد. یاران آن حضرت با ناراحتی برگشتند و در فکر بودن بر سر مولا چه خواهد آمد. روز بعد از حادثه پیامبر نماز را با اصحاب به جا آورد. تا ظهر خبری از امام علی نبود. دوستان ناراحت بودند و از طرفی منافقان خوشحال و به یکدیگر میگفتند که جنیان حیله کرده علی را بردند تا از بین ببرند. ما را از فخر نمودن پیامبر به علی خلاص و از او ما را آسوده کردند. پیامبر نماز عصر را به جا آورد ولی از علی علیه السلام خبری نبود. پیامبر به صفا رفتند و در آنجا نشستند و در فکر حضرت علی بودند. نزدیک غروب آفتاب ناگهان دیدن همان مکان زمین شکافته شد. آن جن پیش و حضرت علی با شمشیر ذوالفقار پشت سر او ظاهر شدند.
یاران تکبیر گفتند. پیامبر از جا بلند شد و علی علیه السلام را بغل کردند و میان دو چشم امام را بوسیده و پرسیدند: علی جان چرا تأخیر کردی و ما را نگران ساختی؟ عرض کردند: یا رسول الله، وقتی به نزد قوم عرفت رسیدم آنان را به قبول یک از 3 چیز دعوت نمودم. اول به شهادتین که قبول نکردند، دوم جزیه دادن که باز هم راضی نشدند، سوم دستور دادن با عرفت مصالحه کنند، چراگاه و آب 1 روز در اختیار آنها باشد و 1 روز به عرفت واگذار نمایند، ولی این را هم قبول نکردند. آنگاه شمشیر کشیدم و با آن جنیان جنگیدم و بسیاری از آنها را کشتم. چون عده معدودی مانده بود فریاد الامان برداشتند. گفتم امان با ایمان داده می شود. جنیان به خدا و رسول الله ایمان آوردند و راضی به صلح با عرفت گردیدند. من عرفت را با آنها صلح دادم تا دست برادری به یکدیگر دادند و اختلاف از بینشان برداشته شد. یا رسول الله، من تا این زمان مشغول این مأموریت بودم. سپس عرفت پیش آمد و گفت: یا رسول الله، خداوند به شما اجر دهد و پسر عموی شما را عزت بخشد. مسلمان خدای حضرت حیدر، دلی ربنای حضرت حیدر، همه ایل و تبار من فدای حضرت حیدر، همه آرامشم ایوان طلای حضرت حیدر.